Bir yil kutganimsan, sog'inganimsan, yo'lingga intizor ko'z tikkanimsan. Ash'orlar bitganim, she'r bitganimsan. Xush kelding kutganim, moh Ramazon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi vahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulin la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli ikrom, این ماه در سرشوی ماه رحمت، ماه مبارکی که در این ماه پروردگار کلام خودش قرآن کریم را نازل کرده برای سعادت انسان. این کلام را برای ما نعمت کرده داد. برادران کرام، البته رسول خدا میگن که کدام انسان با در آمدن ماه رمضان خرسند شود، برای و انسان دارالفرح، یعنی یک باغی که نامش دارالفرح می شود، هوای باغ در آن برای آن انسان در جنت خلق کرده می شود. برای همین مؤمنان باید با در آمدن ماه رمضان خرسند باشند و با برآمدن ماه رمضان محزون باشند، چون که این ماه دعا، ماه عبادت، ماه خیر و سخاوت است. البته هر روز از تراویح پیش با جماعت صحبت میکنیم، لیکن امروزین صحبت ما همون ماه مبارک را با نیکی گرفته از همون ماه با بهره شدن باید حرکت کنیم. رسول خدا همون حدیث مشهورنده گفته که کدام انسانی که این ماه را یابد و این ماه برسد و از این ماه رمضان از برکاتش و انسان بینصیبه رود و انسان خور شود. گفتند برای این دنیا و آخرت برای خور نشدن باید ما از این ماه نیکیش بهره مند شویم، یعنی این ماه را به عبادت گذرانیم. هر انسانی که در این ماه چخیل نیکی میکند، از دیگر ماه ها نسبت اخلاصش از 70 درجه تا 700 درجه و انسان ثواب میگیرد. در دیگر ماه یک خیر کنیم، پروردگار یکی ما 10 دادن وعده کرده باشد، این ماهنده اخلاص کامل فقط برای رضای پروردگار باشد، دیگری این ماهنده همون جای 10 از 70 تا 700 برابر زیاده میگرفتیم. دمک این ماهنده غیر از عبادت دیگه کارهای نیکی که اسلام انده ثواب میشد، از همون نیکی ها با همون نیکی ها این ماه را پر کنیم. مومن آدم اصلش با عبادت کردن خرسند می شود. عبادت روزه یک تا شرطش نخودن، نه آشامیدن از صبح تا شام باشد. این به صفت می شدگی دویم نعمت، دویم چیز این و انسان باید همین روزهای درازنده خود را، زبانش را، چشمش را و دیگر اعضاهایش را باید از دیگر خطاهای هم دارد. رسول الله کرام مرحمت کردند که یک انسان از گشنگی و تشنگیش منفعت نیست اگر انسان به زبان خود صاحب نباشد، یعنی به زبان خودش دیگر انسان ها آزار داده که انسان روزش منفعت نیست. گفتند این ماه مبارک انده کردگی ثواب ها مثل نیت از 70 تا 700 زیاده شود. از خطاهای هم خدا ما نگه داریم که پروردگار یک خطای کردگی ما و یک نیو یک چند بار زیاده عذاب دادنش ممکن است، چون که این نعمت دویم طرفش هم دیده دانستن در کار است. با خرسندی یک خوش خبر میگیم که انشاءالله روز دوشنبه سرکرده مسجد مرکزی مانده و دیگه یک چند مسجد هانده ختم قرآن گذارده نمی شود. در هر یک مسجد هایی که در آنجا ختم قرآن می شود، البته در آنجا برای آن جلها قاری‌های کامل، قاری‌های خوشاواز را جلب داشتگی. در مسجد ما باشدگری صاحب عنوان قاری متانت 2017 در مسابقه تاشکندی یک صاحب همون مکافات حمدیار ما
همون هم محله ما ارزوی خدا که انشالله برای ما خدمت میکنن. در دیگه مسجد هایی که اطراف آن می شود در همون جاهای هم در اکثرشان ختم قرآن می شود. باید دنگاستگی نکرده، خود را به دیگه کارهای بیهوده مشغول نکرده، همین یک ماهی برای به شنیدن به خواندن کلام الهی مشغول کنیم که این چیز برای ما، برای دنیای ما، برای آخرت ما البته منفعت دار است. آخری ما صحبت مانده میگیم که پروردگار این ماه مبارک را برای ما مبارک گردانده، از این فضیلت این ماه برای حلق ما منفعت از این ماه برآمدن پروردگار نصیب دار کند. السلام علیکم و رحمت الله.